حرفمو باور کن، من دروغ نمیگم. به خدا با جمال عهد کردم. همون روزی که قیصر برداشت بردتم روستاشون، همون روز من و جمال میخواستیم بیایم پیشتون بهتون بگیم این قضیه رو. آها، میشه بگی عقد نامت کو؟ اصلا جمال کجاست؟ بعدش هم اگه با هم عقد کردین چرا نمیاد ببرتت؟ بردنت بخوره تو سرش. رفته یه جای گم و گور شده، اون هیچ. هرچی هم دنبالش گشتیم پیداش نکردیم. من چطوری باور کنم ها؟ مامان شما باید باور کنی. یه داستان تخیلی رو؟ هیچ وقت. این یه داستان تخیلی نیست. اینطوری باورت نمیشه. باید ببرمت پیش دوستای جمال. اونا بهت میگن که من دارم راست میگم یا دروغ. میای با هم بریم ماری؟ مامان وایسا. حال بابا تو ببین. اون توی این چند هفته یه خواب خوش نداشته. از استرس لب به غذا هم نزده. بعضی وقتا حس میکنم حتی درست نفس نمیکشه. با این وجود برای ساختن زندگی تو حفظ آبروش هر کاری که تونسته برات انجام داده. بعد تو به خاطر یه پسر بی ارزش، به خاطر یه دوستی مسخره میخوای جون باباتو بگیری؟ نه مامان. همه کار عروسی تموم شده، اونم خیلی مفصل. اگه الان نبیاری یعنی به جای اینکه برای تو جشن بگیریم باید زیر جنازه باباتو بگیریم. مامان. بله دیگه، چرا قبول نمی کنی بهونه تراشی میکنی و عقدی توی کار نیست؟ مامان چرا حرفمو باور نمی کنی؟ ها؟ برای اینکه اصلاً همچین توقعی ازت ندارم هوری. من این اشتباهو کردم. مامان تو رو خدا کمکم کن این اشتباهو جبران کنم. کمک کنم؟ آره مامان، خواهشاً کمکم کن جمالو پیدا کنم. اگه جمالو پیدا کنم ازش طلاق میگیرم. بعدش تو هر چی بگی، هر چی بخوای، همونو حاضرم انجام بدم. دیگه نمیخوام بابا رو ناراحت کنم مامان. تو یه بهونه‌ای بتراش، تاریخ عروسی رو یکم بنداز عقب‌تر. باشه. ولی بابات نباید بویی از این قضیه ببره.